ارتش نازی آلمان با قدرتی که داشت تصور میشد که برنده جنگ جهانی دوم باشه، اما طی اتفاقاتی که در طول این نبرد افتاد ورق به طور کامل علیه آلمان و هیتلر برگشت. تا الان با خودتون فکر کردید که چی شد یهو ارتش نازی آلمان با اون قدرت تو جنگ جهانی دوم شکست خورد؟ تو این ویدیو 10 تا از دلایل شکست آلمان در جنگ جهانی دوم رو با هم بررسی می‌کنیم. دوم بین سالهای 1939 تا 1945 رخ داد و بر اساس برآوردها جان 85 میلیون نفر را گرفت. اگرچه در سالهای ابتدایی جنگ به نظر می رسید که ماشین جنگی آلمان نازی برنده سریع و بزرگ این نبرد جهانی خواهد بود، اما در نهایت این متفقین بودند که پیروز شدند. از دست رفتن جان میلیون ها نفر و عواقب غیرقابل جبران و دائمی این جنگ بر کشورهای دخیل و حتی کشورها و مناطقی که هیچ دخالتی در آن نداشتند باعث شده که جنگ جهانی دوم همچنان مورد تمرکز بوده و مورد بحث و تبادل نظر واقع شود. با تمام این صحبت‌ها می‌توان در مورد اشتباهات بزرگ آدولف هیتلر و نازی‌ها در جنگ جهانی دوم که در نهایت ورق را برگردانده و باعث شکستشان شد صحبت کنیم. مورد شماره 10. تاریخ نشان داده که حمله به روسیه چندان ایده خوبی نیست. انجام چنین کاری در فصل زمستان شرایطی مشابه شروع جنگ زمینی در آسیا بوده که هیچگاه نتایج مطلوبی برای مهاجم نداشته. دشمن آلمانی ها در جبهه شرقی تنها ارتش سرخ نبود. این زمستان‌های سرد و کشنده روسیه بود که آلمان ها برای اولین بار آن را از نزدیک تجربه کرده و در مقابل آن تسلیم شدند. سربازان آلمانی یکی پس از دیگری و به سرعت در اثر قرار گرفتن طولانی مدت و بدون وقفه در برابر سرما و تندرای یخزده و بی‌پایانی که باید در آن به پیش می‌رفتند مبارزه می‌کردند و تجهیزات خود را از آن عبور می‌دادند جان می‌باختند. نبرد استالینگراد نبردی سرنوشت ساز بود که از آن به عنوان نبرد هولناک مرگ یاد می‌شود. سربازان دو طرف در هوای سرد و خرابه‌های استالینگراد پنهان شده بودند و دست دسته در اثر سرما جان می‌باختند. سربازان روسی گاهی تنها کفش‌هایی ساخته شده از کارتون به پا داشتند و برای در امان ماندن از سرما پوتین‌های سربازان مرده آلمانی را می‌پوشیدند. نبرد استالینگراد نقطه عطف جنگ جهانی دوم بود و پس از شکست در این نبرد بود که عقب نشینی نیروهای آلمانی به شکل بی‌وقفه‌ای آغاز گردید. مورد شماره 9. نبرد در دو جبهه. همه می‌دانند که جنگ در دو جبهه به هیچ عنوان ایده خوبی نیست. البته در طول تاریخ هر کسی که چنین کاری انجام داده با هدف تمام کردن سریع سرنوشت یک جبهه و تمرکز بر روی جبهه دیگر از این استراتژی استفاده کرده است. در طی جنگ جهانی دوم دول متحد می‌دانستند که برای داشتن شانس پیروزی نباید به طور همزمان در دو جبهه بجنگند و در حالی که نقشه شکست مقاومت متفقین در جبهه غربی به شکست انجامید، از همان ابتدا مشخص بود که کلیت عملیات آنها نتیجه دلخواهشان را نخواهد داشت. دلیل غیر عملی و غیر منطقی بودن جنگ در دو جبهه حتی برای کسانی که تجربه نظامی ندارند نیز مشخص است. انجام دو کار در آن واحد بدین معناست که توجه و تمرکز شما تقسیم شده و منابع و تجهیزات نظامی شما نیز توزیع خواهد شد. این مسئله را صدها و هزار بار فکر کنید و فکر کنید مجبورید هم غذا درست کنید و هم حواستان به کودک خردسالتان باشد. در جنگ جهانی دوم آلمان ها باید غذا، مهمات و مردان خود را در جبهه‌هایی به طول هزاران مایل در جهت‌های مختلف مدیریت می‌کردند. به این آشفتگی باید جنگی دیگر که در آفریقا در جریان بود را نیز اضافه کرد و بدین ترتیب درک شکست آلمان ها در جنگ جهانی دوم چندان دشوار نخواهد بود. مورد شماره 8. اقتصاد تولید جنگی. وارد جنگ شدن هزینه دارد. حفظ جنگ در جبهه‌های مختلف به طور همزمان نیز قدرت اقتصادی فوق‌العاده‌ای می‌طلبد. اگرچه اقتصاد آلمان پس از جنگ جهانی اول به شدت دچار سقوط شد، زمانی که جنگ جهانی دوم آغاز گردید، آلمانی‌ها برای تولید سلاح، مهمات و تجهیزات در شرایط بهتری نسبت به کشورهای متفق قرار داشتند. اما با گذشت زمان همه چیز به سوی فروپاشی رفت.
علیرغم موفقیت‌های اولیه، حتی در سال 1941 که هنوز هیتلر در فاز تهاجمی و موفقیت قرار داشت نیز حلقه درونی او به این نتیجه رسیده بود که ایجاد توازن میان تولید و جنگ در دو جبهه برای آنها امکان پذیر نیست. با ورود کشورهای بیشتر به صحنه نبردها، همه اعداد و ارقام بر علیه آلمانی‌ها شد. بدین ترتیب آنها به این نتیجه رسیدند که در زمینه تولید تجهیزات نظامی نمی‌توانند با متفقین رقابت کنند و رساندن تجهیزات به صحنه نبرد نیز مشکل بزرگتری برای نازی‌ها ایجاد کرد. ورود ایالات متحده به جنگ آخرین میخ بر تابوت برتری اقتصادی آلمان بود. ایالات متحده نیروهای نظامی، تجهیزات و قابلیت‌های تولید کافی داشت. با فاصله بسیار هر کشوری را پشت سر می‌گذاشت و حتی این کشور وارد جنگ هم نمی‌شد، دیر یا زود قدرت اقتصادی و لوجستیکی خود را به رخ جهانیان می‌کشید. مورد شماره 7: سیر کردن شکم سربازان. ورود به جنگ به شدت به منابع یک کشور فشار وارد می‌کند. مهم نیست که اقتصاد و ثروت کشور درگیر در چه حد و اندازه‌ای باشد. علاوه بر هزینه‌های سنگین تأمین تجهیزات جنگی برای جنگ در دو جبهه، جنگ به معنای سیر کردن شکم مردان و زنانی است که به هر شکلی در نبردها شرکت دارند. وقتی در جبهه‌های مختلف در حال جنگ بوده و از سرزمین اصلیتان فاصله بگیرید، اوضاع برایتان دشوارتر نیز می‌شود. آلمان‌ها با هر مایل پیشروی و برای تصرف هر شهر بزرگ و کوچک از کشور خود بیشتر فاصله گرفته و بدین ترتیب تجهیزات و منابع باید مسیر بیشتری را می‌پیمودند و نیاز به غذا نیز بیشتر می‌شد. هر چیزی غیر از یک عملیات سریع و خرد کننده برای مهاجمان به یک عملیات فاجعه بار تبدیل می‌شد و این نیز میخ دیگری بر تابوت آلمانی‌ها در جنگ جهانی دوم بود. مردمی که در خانه گرسنه هستند و از تماشای شرایط مشابه فرزندان خود در جبهه‌ها رنج میبرند، شانس کمتری برای حمایت از رژیم داشته و با نبردهای هزاران مایل دور از خانه موافقت میکنند. اگرچه ابراز چنین مخالفت‌هایی در آن روزهای آلمان به معنای خودکشی بود، اما به محض مستولی شدن. شماره 6: دانکرک. مگر اینکه زیر سنگ زندگی کرده باشید، وگرنه اسم فیلم دانکرک یا ماجرای آن را شنیده اید. ماجرای باور نکردنی که بین 26 می تا 4 ژوئن سال 1940 رخ داد. هیچ فیلمی نتوانست بزرگی این واقعه را به تصویر بکشد. واقعه‌ای که در آن بیش از 800 کشتی و قایق بریتانیایی نیروهای کشورشان را تا شمال فرانسه عقب رانده شده و در ساحل دانکرک بین دریا و نیروهای آلمانی گرفتار شده بودند را به خانه منتقل کردند. عملیاتی که به عملیات دینامو مشهور شد. پیش از این واقعه نیروهای آلمانی توانسته بودند نیروهای فرانسوی، بریتانیایی و بلژیکی را عقب رانده تا جایی که دیگر جایی جز کانال انگلیس برای عقب نشینی وجود نداشت. در تلاش نیروهای متفقین برای ساخت و حفظ یک مانع دفاعی در 7 مایلی ساحل دانکرک، گردانهای بسیاری شرکت داشته و در نهایت تسلیم آلمانی‌ها شده بودند. در نهایت نیروهای باقی مانده در فضاهای کوچکی بین واحدهای شکست خورده و تسلیم شده گرفتار شده بودند، در حالی که نیروی هوایی آلمان موسوم به لوفت وافه شهر دانکرک را بمباران می‌کرد و به نظر می‌رسید ارتش متفقین فاصله‌ای با نابودی مطلق ندارد. اشتباه بزرگی که آلمان‌ها در این حال انجام دادند هنوز هم یک راز باقی مانده است. چرا آلمان‌ها فشار خود در دانکرک را ادامه نداده و باقی مانده نیروهای متفقین را نابود نکردند، در حالی که این نیروها دیگر نه نای نبرد داشتند و نه جایی برای عقب نشینی؟ جدای از محیط بوته‌ای بین ساحل و دانکرک که فضا را برای پیشروی تانک‌ها دشوار می‌ساخت، گفته می‌شود که توزیع گسترده نیروهای متفقین، ظاهر پرآشوب دانکرک و احتمال بسیار اندک چنین سناریوی فاجعه باری باعث شده بود فرماندهان ارشد ارتش آلمان آن را یک تله فرض کنند. مورد شماره 5: تکیه بیش از حد آلمان بر ماشین معما. کدها، رمزها و زنان و مردانی که آنها را ساخته و سعی در شکستن آنها را دارند، جاسوسی و خرابکاری در طول تاریخ همواره در صف اول جبهه نبرد بوده است. جنگ جهانی دوم نیز از این قاعده مستثنا نبود.
ماشین معما ابزاری در دست آلمانی‌ها بود که در پایان جنگ جهانی اول ساخته شده و از کیبوردی تشکیل شده بود که تمامی 26 حرف الفبای انگلیسی را روی خود داشت، همراه با یک تخته سیمبندی در قسمت جلو که به هر حرف امکان میداد به یک حرف دیگر و 3 دستور روتور متصل شود. اگر حالت کاملا مشابهی در دستگاه دوم ایجاد میشد، متن تولید شده به پیامی که در ابتدا رمزگذاری شده بود ترجمه میشد. این تکنولوژی در صورت استفاده درست برای رمزگذاری پیام‌ها بسیار مؤثر بود، اما به خاطر تنبلی افراد فعال در عرصه کدگذاری، کدشکن‌های لهستانی با صرف زمان کافی توانستند رمزها را بشکنند. اگرچه پیش از شروع جنگ جهانی دوم اضافه شدن 2 چرخ روتور به این دستگاه کار این کدشکن‌ها را دشوار ساخت، اما لهستانی‌ها هرچند با سرعت و کیفیت کمتر اما باز در شکستن رمز پیام‌ها موفق بودند. آلن تورین و بسیاری دیگر سخت تلاش کردند تا کدهای آلمانی‌ها را شکسته و اطلاعات نظامی حیاتی در اختیار نیروهای متفقین قرار دهند. با توسعه یک کامپیوتر که می‌توانستند تحلیل‌ها را سریعتر از انسان انجام دهد، کار شکستن رمزها ساده‌تر شد. با کشف یک کتاب مربوط به کدها از یک کشتی آلمانی و یک ماشین معما و کتاب کدی که از یک بویوت آلمانی به دست آمد، بیش از پیش شکستن کدها برای متفقین آسان شد. مورد شماره 4: ورود ایالات متحده به جنگ. علیرغم اینکه ایالات متحده در ابتدای جنگ جهانی دوم و برای 2 سال اول موضع بی‌طرف گرفت، حمله به پرل هاربر در 7 دسامبر 1941 آنها را وارد جنگ ساخت. این حمله غافلگیرانه توسط ژاپنی‌ها باعث شد که قدرت نظامی کامل ایالات متحده نه تنها در اقیانوس آرام با ژاپنی‌ها درگیر شود، بلکه در نبرد اقیانوس اطلس نیز وارد نبرد با آلمانی‌ها و ایتالیایی‌ها گردد. اگرچه ورود ایالات متحده به نبردها نتیجه تسلیم یا عمل مستقیم آلمانی‌ها نبود، اما تأثیر آن بر اوضاع تمام کشورهای درگیر بسیار قابل توجه بود. با اعلان جنگ ایالات متحده علیه ژاپن، آلمان نیز علیه ایالات متحده اعلان جنگ کرد. قدرت نظامی ایالات متحده در دریا، هوا و روی زمین و توانایی این کشور در تولید مهمات، سخت افزار و غذا در ادامه جنگ تکیهگاه اصلی متفقین بوده و مسیر جنگ را به کلی تغییر داد. در حالی که آلمان تا قبل از این با مشکل در تولیدات نظامی مواجه بود، ورود چنین اقتصاد بزرگ و قدرت نظامی قابل توجهی اوضاع را برای این کشور بدتر کرده و موجب دلگرمی و افزایش روحیه فرانسوی‌ها و بریتانیایی‌ها شد که در نهایت سرنوشت جنگ را به مسیری دیگر برد. مورد شماره 3: ترور شخصیتی آدولف هیتلر. اغلب رهبران جهان به طور ویژه در دوران بحران تمایل دارند چهره عمومی خود را از طریق افراد نزدیک به خود به نمایش بگذارند، چه برای مردم خود و چه دشمنانشان. هیچ جایی برای سیاست متوسط و میانه و احساساتی شدن وجود ندارد. وقتی کشور شما وارد جنگ می شود، هر شهروند دیدگاه خود را بر اساس تصوری که از رهبران کشور و تصویر آنها دارد شکل می دهد و آلمان نیز در طول جنگ جهانی دوم از این قاعده مستثنا نبود. آدولف هیتلر که هنوز درد ناشی از تحریم‌ها و محدودیت‌های پس از جنگ جهانی اول را حس می‌کرد، به سراغ یک مسیر احساسی رفت که مورد استقبال مردم آلمان قرار گرفت. ایده‌ای مبتنی بر نه تنها غرور و برتری ملی، بلکه این موضوع که آنها شایسته چنین شرایط دشوار و بغرنجی نیستند. افتخار به میراث، ریشه و کشور هیچ ایرادی ندارد و همه در برابر ظلمی که در حقشان شده است احساس ناخوشایندی دارند. مشکل این بود که هیتلر مردی بسیار کاریزماتیک، سخنوری بزرگ و بسیار ماهر در انتخاب کلمات برای ابراز ایدئولوژی خطرناک خود به شیوهی بود که نه تنها ایمن و بی مشکل جلوه می کرد، بلکه منطقی نیز به نظر می رسید. عضویت در حزب نازی برای موفقیت در هر کسب و کاری حیاتی بود. مردم با ژست خاص درود هیتلر به هم سلام می کردند. هیتلر دیگر یک شخص نبود، بلکه یک نماد و اسطوره بود، تجسم ایده و نقشه‌ای که آلمان را به جایگاه درست و حقیقیش در عرصه جهانی می‌رساند.
اما مشکل این کیش شخصیت همیشه این بوده که مردم گول میخورند و در نهایت شکست خورده و مایوس میشوند. اگرچه شکست‌های متوالی هیتلر را از لحاظ فیزیکی شکننده ساخته و باعث شده بود وی تنها با داروهای مخدر سر پا باشد، اما کمتر کسی میتوانست به کنار رفتن او فکر کند. کیش شخصیتی که هیتلر در اطراف خود ایجاد کرده بود، مردم را به این باور رسانده بود که او نمیبازد و نه شکست میخورد، اما در واقعیت دقیقاً همین اتفاق رخ داد. مورد شماره 2، ناتوانی یا بیمیلی برای مواجهه با واقعیات. علیرغم موفقیت‌های اولیه و پیروزی‌های باور نکردنی، خیلی زود آشکار شد که ماشین جنگی آلمان که این همه در مورد آن گزافه گویی شده بود، رفته رفته کند شده، متوقف شده و تمامی جبهه‌ها به عقب رانده می‌شود. هزینه جنگ از لحاظ انسانی، مهمات، تجهیزات و مسائل اقتصادی از مرز بحرانی عبور کرده و نه تنها باعث شکست در میدان نبرد شده بود، بلکه اقتصاد و جامعه آلمان را نیز به سوی نابودی می‌برد. نیروهای شوروی در شرق و متفقین در غرب همچنان به فشارهای خرد کننده خود ادامه می‌دادند و پیش می‌آمدند و نیروهای مقاومت آلمانی اندکی که باقی مانده بود را به سمت سرزمین اصلی آلمان می‌راندند. بی‌توجهی عامدانه یا به اعتماد به نفس توهمی یا حضور در میان مردان بله قربانگو باعث شد که سرنوشت واقعی اقدامات جنگی توسط هیتلر و مقامات ارشد نازی نادیده گرفته شود تا زمانی که نیروهای دشمن به دروازه‌های برلین رسیده بودند. اگر برآوردهای صادقانه و واقعی از شرایط کشور و وضعیت میدان نبرد صورت می‌گرفت، شاید تلاشی برای توقف نبردها و صلح انجام می‌شد. اما با این باور تزلزل ناپذیر که آنها در نهایت پیروز خواهند شد، تا ورود تانک‌های دشمن به شهر برلین، هیتلر با واقعیت شرایط مواجه نشده و آنگاه بود که در پناهگاه زیرزمینیش جان خود را گرفت. و مورد آخر، بمباران لندن. ایده اصلی پشت حمله رعدآسای مشهور نیروی هوایی آلمان به لندن که به مرگ غیرنظامیان و ویرانی گسترده تبدیل شد، این بود که تهدید مداوم و بمباران گسترده باعث خرد شدن روحیه مردم بریتانیا شده و آنها شهامت و میل به جنگ و دفاع از خود را از دست خواهند داد. علیرغم خسارات گسترده، وحشتی که در میان مردم ایجاد شده بود، همانند اتفاقاتی که بعدها متفقین برای شهر درسدن رقم زدند، نتیجه کاملا برعکس بود. در میان مردمی که در خیابان با مرگ عزیزانشان روبرو شده، مرگ از آسمان به سراغشان آمده، دارایی‌هایشان در برابر چشم‌هایشان میسوخت و کاری از دستشان بر نمی آمد، یک توافق وجود داشت و آن این که تسلیم شدن در برابر آلمانی‌ها دیگر گزینه‌ای از گزینه‌های موجود نبود. به جای شوراندن مردم علیه ایده جنگ و مقاومت، بمباران‌های هواپیماهای آلمانی بریتانیایی‌ها را به این باور رساند که شکست دشمن تنها راه پیش رو بوده و هیچ چیز دیگری قابل قبول نیست. شاید بمباران سنگدلانه و بی‌رحمانه لندن و دیگر شهرهای بزرگ بریتانیا بزرگترین اشتباه آلمان در جنگ جهانی دوم بود. با قرار دادن مردم بریتانیا و دیگر کشورها زیر تهدید غیرقابل توصیف و فشار فراوان، به جای خرد کردن روحیه و شهامتشان، آنها چاره‌ای جز اتحاد نیافتند و بیش از پیش تشنه دیدن پایان جنگ با شکست آلمان شدند.